بسم الله الرحمن الرحيم وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قال الله تعالى في كتاب الحكيم في سورة الفجر والفجر وليال عشر والشفع والوتر والليل إذا يسر هل في ذلك قسم لذي حجر صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين. برادران، خواهران عزیز، اطفال و نوجوانان، السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. الحمدلله که یک روزی دیگر را در پیش رو داریم که نماز جماعت جمعه مبارک را ادا می‌گردانیم در این بقعه مبارکه و در این مسجد بزرگ انشاءالله تعالی. امروز البته میخواهیم سر موضوعاتی که مربوط به همین زمان است روشنی بیاندازیم، یک گوشه از مسائل را خدمت شما تا آنجایی که وقت برای ما اجازه میدهد تشریح کنیم. آیت را که قبلا خدمت شما قرائت شد سوره فجر است که جزء آخر قرآن عظیم الشأن خداوند بزرگ می‌فرماید که الفجر یعنی قسم به صبح یا صبحگاه و لیال عشر و قسم به شب‌های دهگانه و شفع و الوتر قسم به طاق و جفت و لیل اذا یسر و قسم به شبی که می‌گذرد. هل فی ذلک قسم لذی حجر؟ آیا برای این قسم ها برای اهل خرد یک پندی هست؟ منظور است که از نظر ادبیات عربی خداوند بزرگ می‌فرماید که ما به این چیزهای بزرگ قسم می‌خوریم، اما باید که بندگان من متوجه باشند که چرا ما اینها را یادآوری می‌کنیم. حالا از مجموع این اقوال قدیم و کتاب حکیم فقط یک چند جمله را ما انتخاب میکنیم که عبارت از چیزی که در اینجا آمده است که خداوند بزرگ می‌فرماید که ولیال عشر شب‌های دهگانه یا به تعبیر بعضی از مفسرین کرام روزهای دهگانه. اولا میخواهیم که خلاصه درباره
خود این روزها خدمت شما به عرض برسانم که این روزها کدام روزهاست. خداوند بزرگ از نظر تقسیم ماه‌های قمری در قرآن عظیم الشأن می‌فرماید که خود تعداد ماه‌ها 12 ماست و از آن جمله 4 ماه حرام است و منها 4 حرم. ماه‌های حرام یعنی 12 ماهی که در یک سال قمری قرار دارد که از نظر تلفظ عربی شروع می شود. اول سال قمری از محرم الحرام، صفر المظفر، ربیع الاول، ربیع الثانی، جمادی الاول، جمادی الثانی، رجب المرجب، شعبان المعظم، رمضان المبارک، شوال المکرم، ذی قعدة الحرام و ذی حجة الحرام. ذی حجة الحرام و ذی قعدة الحرام با واسطه نامگذاری شده که از جمله ماه حرام است. ذی قعده و ذی حجه و محرم 3 ماه متواتر است که ماه‌های حرام گفته می شود و یکی از جمله ماه‌های حرام که در بین سال واقع شده است ماه رجب است. البته چرا ماه حرام؟ پیش از اسلام خود این ماه‌ها یک تقدسی داشت، یک امتیازی داشت نسبت به ماه‌های دیگر که در اون وقت در زمان جاهلیت در عرب در اونجا جنگ و جدل نمی‌کردند و قتال هم نمی‌کردند. So therefore, this balance here is restricted into the coming year. So it's reflected on the balance sheet is restricted, and then there's an amount here of 25,000, which is unrestricted. میفهمم که نماز شام است. کسایی که بسیار ببخشید نظر به ذکیت تایمی که ما داریم، هر کسی که میخواه میتونن در بیرون یا به این قسمت نماز خدا بخوانن، چون کسایی که آمدن اینا عجله دارن باید زود برن، از این خاطر میخوایم که به پروگرام خود ادامه بدم. طوری که شما دیدین مارتا از current assets یعنی پولی که فعلا افغان کوالشن داره $90,141 است و این تبدیل میشه و تمامی پولی که آمده از فندایی است که ما میگیریم. طوری که در بالانس ببینین restricted یعنی 19,000ش restricted است. این پول وقتی که اینا گپ میزنن restricted یعنی پول است که بر ما میتن که باید حتما ما مو پول به مو چیزی که اینا همو یا فاندیشن ما را میگه باید به مو مصرف شود. unrestricted او پول است که ما از یک چند فاندیشن دیگه میگیریم که او ما را میگه اوکی خیلی شما ما این پول که دادیم شما به ما بگویید به چی چیزا به کدام قسمت در کدام پروگرام ها ایران را مصرف میکنیم. So this chart here is it's a breakdown of the actual revenues for. Yeah, please. No, the other way. Go. Scroll up. So this chart here is, what I did was I broke down the actual revenue for 2012 and 13. The total amount of the revenue for 2012-13 was $587,000. Of that, we have $34,000, which was contributed revenue. We have $517,000, which was the government grants, and $36,000, which are program service fees. I also added a list here so that you could see, because this government grant figure is so large, I wanted to give you a better idea of who was giving the money to the agency. So from the County of Alameda for mental health was $230,000. UC Berkeley Breast Health subcontract was $237,000, and the City of Fremont Social Service was $18,000, and City of Fremont Microenterprise was $30,000. توتال بودجه افغان کوالشن $587,000 است
که ازی برازی که بفهمین از کجای آمده، از الامدا کانتی میآید، UC برکلی، از یونیورسیتی برکلی، سیتی آف فریمان سوشال سرویس، از سیتی فریمان است و همچنین از سیتی فریمان مایکرو انترپرایز یا پروژه دستی برای کمیونیتیز که این کلش 516,000 میشه و 36,000 دیگهش پروگرام سرویس بی. این پروگرام هاییست که ما امرای بعضی گروپ های دیگه گروپ ها با هم یک جا شده در قسمت مثلا تلفن، هر کسی که میآید بل تلفنشانه مثلا ما حل میکنیم اینا رو به اون قسمت کمک میکنیم، یا بعضی پروگرام های دیگه است که فرزانه نقدر هلت ورکشاپ یا شما دایر کنین نظر به مو امو اکتیویتی یا امو کارایی که ما میکنیم نظر به او بعض فاندیشن ها ما رو پیسه میده که او 36,000 دلار است. So the next part of this chart is showing the projected revenue. This is our projected budget for this next fiscal year, the one that we're currently in. So this is based, what we do is at the beginning, probably 2 or 3 months before the end of the prior fiscal year, we start working on the budget. And what we do is we take a look at what contracts we know are going to be in place, and then we have to do some estimates on what's coming in based on our history. So for 2013-14, we projected a total of $34,000 of contributed revenue. That also includes some foundation monies. And then government grants, we knew it was in place, so I listed them out here. It was $489,000, but it's also less money than we received in the prior fiscal year because we have some of the money from UC Berkeley is going down in this fiscal year. This is the second to the last year of the contract. Next year is the last year of that contract. And then we're getting the same amount from the city of Fremont for both social services and micro enterprise. So overall from 12-13 to 13-14, we see a decrease of revenue of $28,000. So our budget is actually growing a little bit smaller this year. Could you do the other? Just bring it back. Can you bring it back? Okay. Okay, so the total revenue, I did a little chart here to show you that the composition is 88% of the money that's coming in to the Afghan coalition is government grants, which is a large amount to be coming in from grants. The agency's budget actually should be fairly equal, so one-third, one-third, one-third to be a really healthy organization. So I know in the next few years that the main drive for the organization has to be increasing program service fees and contributed revenue as well. طوری که مارتا گفتن میبینید زیادترین پول ما از حکومتی میآید، از فند حکومتی میآید و دیگرایش از دیگر فاندیشن های شخصی میآید. طوری که مارتا همیشه با ما گفته که باید ما کوشش کنیم که زیادتر از حکومت نگیریم، زیادتر از فندهای شخصی بگیریم، که او به خاطر است که ما فرضاً شما بعض استاف ما میفهمه که چقدر سخت است، ما به ما چک داده میشه، ما میگه کش نکنیم، چون به ما حکومت اما پول که ما روان کردیم تا بال روان نکرده و بعضی کسا 2 ماه میگیره تا اینا پسی پول روان کنن، بعضی مثلا سیتی فریمانت خوب از زود میتن، اما UC Berkeley and what else is the problem usually takes time? reimbursement. اونمو که تا پول بیای از حکومت اینمی وقت میگیره، از او خاطر بسیار زیاد مارتا همیشه سجست میکنه که همیشه کوشش کنین که از فاندیشن های شخصی بگیرین، او به خاطر است که اونا پول خود یک دفعی
دمو سر وقت برتان میته. با او خاطر شما باز میتونین که یک دمو بودجه تان یک پول دارین که میتونین بعض مصارفی که دفعتاً برتان میای امرجنسی از او استفاده کنین یا اقلا هم معاشتان در وقت بگیرین. از این خاطر بسیار مهم است که آدم همی سورس آف رونیو یا همی سورسی که پول میایم باید ما استاف تا ایره تغییر. So for the projected budget, the projected budget is basically the same composition where you have program service fees of 6%, contributed revenue of 6%, and government grants of 88%, because what we have to do is we have to project our budget based on the history and what we know is coming in. Next. So this is a breakdown of the actual expenses for fiscal year 12-13. Basically, $350,000 of that money went out to personnel, $116,000 went out to subcontracts and professional fees, and $107,000 went out for program and operating expenses. A total of $575,000, and there was a net revenue of $11,000 at the end of 2013. I also broke down the composition. Approximately 15% in that fiscal year went for administration and fundraising, and another 85% went towards program expenses. The United Way generally thinks that 20% of administration is a good gauge, but 15% shows that you're very streamlined and doing a very good job of administrating your funds. در بودجه ما ببینین ما تقریبا از 558,000 تقریبا 350,000 به معاش یا میره و 116,000 به پروفشنال فی یا سب کانترکت ها داریم یا پروفشنال فی کسایی است که کانسالتنت ماست، اکاونتنت ماست و دیگه اشخاصی که کانترکت میاین فقط برای یک پروژه میاین برای از اونا داده میشه و پروگرام آپریتینگ اکسپنس یعنی کرای ما رنت فهمیدین نان یا بعض پروگرام هایی که میگیریم فرضاً امروز همین جایی را که ما کرا گرفتیم و یا که از این تقریبا 107,000 بین تو پروگرام های دیگه چی میشه طوری که میگه نظر به قانون اکاونتن باید 20% از پروژه باید تنها بره به معاش یا اما از ما 15% میره نظر به مرتا یعنی میگه ما کمترین چی خود به معاش یا استفاده میکنیم زیادترین ما در پروگرام اکسپنس میره و پروگرام های ما میره برای کسایی که شامل پروژه هاست به معاش یا میره. So for fiscal year 13-14 on our projected budget, we estimated personnel cost of about $355,000, subcontract and professional fees of $100,000, and program and operating expenses of $103,000. These are very similar to what we experienced in the previous fiscal year, so we think that this is a good projection. However, that because of the decrease in the budget, we anticipate even tightening the belt more in administration and fundraising and bringing that down to 12%.